در حالی که جنگ اوکراین به سوی صلح پیش می رود، تنش بین ماکرون و پوتین ادامه دارد. امانوئل ماکرون رئیس جمهور فرانسه در نشست فوق‌العاده سران اروپا در بروکسل همتای روس خود ولادیمیر پوتین را امپریالیست ریویزیونیست خطاب کرد که البته ریویزیونیست به معنی تجدید نظر طلب است. La seule puissance impériale que je vois aujourd'hui en Europe s'appelle la Russie. Et c'est un impérialiste révisionniste de l'histoire et de l'identité des peuples. Et notre volonté, nous, c'est d'être une puissance de paix et d'équilibre. Au fond, tout ce que nous faisons, par les choix, y compris d'ailleurs de nos armées, pour éviter la guerre de demain, ce sont des choix de paix. Et donc je pense que le président Poutine devrait revenir à cette vision-là. با گفته ماکرون، پوتین در مقایسه او با ناپلئون تعبیر نادرست تاریخی کرده است. ماکرون همچنین از این فرصت استفاده کرد و با دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا پاسخ داد و گفت فرانسوی ها متحدان وفادار هستند. Donc nous sommes des alliés loyaux et fidèles. Que quiconque ose en douter regarde simplement l'histoire contemporaine qui est la nôtre. Elle justifie tout simplement ce que nous avons pour les États-Unis d'Amérique, ce que j'ai pour ses dirigeants, respect et amitié. Et je pense qu'on est en droit de réclamer la même chose, parce que notre histoire montre qu'on le mérite. مسئولین روسیه دیروز پنجشنبه سخنرانی روز قبل امانوئل ماکرون رئیس جمهور فرانسه را محکوم کرده و گفته بودند که در پیشنهاد ماکرون برای حفاظت از اروپا زیر چتر هسته‌ای فرانسه تهدید می‌بینند و او را متهم به تداوم جنگ کرده بودند. Про Смоленск, про музей там еще со времен Наполеона, нашествия Наполеона. До сих пор кому-то не имется все. Есть еще люди, которые хотят вернуться к временам Наполеона, забывают, чем это закончилось. Я уже много раз говорил о том, что سرگئی لاوروف وزیر امور خارجه روسیه روز پنجشنبه در یک کنفرانس مطبوعاتی گفت البته این یک تهدید علیه روسیه است. اگر او ما را چنین می‌بیند و میگوید لازم است از سلاح هسته‌ای استفاده کنیم برای استفاده از سلاح هسته‌ای علیه روسیه آماده شویم، البته این یک تهدید است. و اتهامات مبنی بر این که روسیه قصد حمله به اروپا را دارد پوچ و توهم آمیز خواند. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه بعداً از فرانسه انتقاد کرد و گفت که هنوز هم هستند افرادی که میخواهند به زمان ناپلئون برگردند و فراموش میکنند که چگونه پایان یافت. امپراتور ناپلئون بوناپارت در سال 1812 به امپراتوری روسیه حمله کرد و مسکو را تصرف کرد، اما کارزار او با عقب نشینی فاجعه بار و در نهایت پیروزی روسیه پایان یافت. و بالاخره اهالی پاریس هم به سخنرانی تلویزیونی رئیس جمهور واکنش نشان دادند. Il était très sombre, mais en même temps il essayait de ne pas l'être trop. Il a essayé il a prononcé beaucoup le mot patrie. Il a fait appel au patriotisme des Français. Et il a très peu parlé de Trump, ce qui est très étonnant, mais je pense que c'était une tactique parce qu'il voulait pas le froisser. Bon, on était déjà en guerre pendant le Covid. Hein. Voilà, c'est ce qu'il voulait. Donc il veut signifier qu'on sera encore en guerre. Ça va, c'est une nouvelle guerre froide, mais sauf que les États-Unis seront alliés avec les Russes. C'est l'Europe qui va je pense en tout cas, hein, qui va se fermer tout seul. با وجود این که جنگ اوکراین با تلاش‌های ترامپ به سوی صلح پیش می رود، ماکرون همراه با دیگر سران اروپایی سعی می کند قاطعیت نشان بدهد. اگرچه ظاهراً این قاطعیت بالای روسیه اثر ندارد، ولی در داخل کشور توجه همه را به خود جلب کرده است. بر اساس آمار رسانه‌های روز پنجشنبه بیشتر از 15 میلیون بیننده سخنرانی تلویزیونی امانوئل ماکرون را در شامگاه چهارشنبه در تمام کانال‌های پخش کننده آن تماشا کردند.